دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. نگاهم به آفتابیه که داره غروب میکنه و مشتری که باید بره. خوابیده بود و معلوم بود 7 پادشاهو تو خوابش میبینه. باقی مونده یه شرابو از توی پنجره ریختم تو حیاط. اتاقو مرتب کردم و صداش زدم. نیمه لخت بود و نیمه هوشیار. جوابمو نداد. مجبور شدم تکونش بدم که یهو از خواب پرید. اول از همه از پنجره بیرون رو نگاه کرد و بعدم دستپاچه به سمت لباسش دوید. وای دیرم شد. 1 ساعت صداتون میکنم، اما شما تو هپروت بودید. لبخندی به پهنای صورت کریهش زد و گفت کنار تو زمان از دستم در میره حوری بهشتی. به زور لبخند زدم و اجازه دادم صورتمو ببوسه. خودمم چشمامو بستم تا چندشم نشه. کتشو انداخت روی شونش و زیر لب گفت هفته دیگه منتظرم باش. گفت و در و بست و رفت. منم زیر لب گفتم بری به جهنم. بالشو تو شک و پرت کردم ته کمد چوبی و اتاقمو جارو زدم و قفل بزرگی بهش زدم. پولا رو توی لباسم جاساز کردم و سهم زیور خانومو بردم پیشش. مشتی رسول بود؟ آره، آخریش بود. موفق شد یا تو زرنگتر بودی؟ آبجی تو دست کم گرفتی زیور خانم. من اگه بخوام میتونم تشنه ببرمش لب چشمه و تشنه برش گردونم. آبم از آب تکون نخوره. تو اینجوری زرنگی فکر کنم خوب شوهری گیرت بیاد. شوهر؟ ما کجا و شوهر کجا زیور خانم؟ حالا وایسا. از بین همین مشتریا اگه برات شوهر جور نشد چی میگی داخه؟ همشون زن و بچه دارن. تا الان شوهر نکردیم، از این به بعدشم حال سر و کله زدن با هوو نداریم. خیلی خوب، فقط یادت نره هر کدومشون بفهمن تو چی داری به خوردشون میدی من پشت در نمیام. اصلا به من ارتباطی نداره. لپشو کشیدم و گفتم نه ترس خوشگله. 1 سال پیشتم هیچ کس نفهمیده. از این به بعدم کسی نمیفهمه. زیور سری تکون داد و گفت بالاخره یه جایی گیر یه آدم زرنگتر از خودت میافتی. حالا از من گفتن. حالمو نگیر زیور خانم. داداشام دارم میرن سربازی. به اندازه کافی نگران هستم. باشه، برو به سلامت. فردا پس فردا هم مشتری اومد برات میگم نیستی. قربونت، لطف میکنی. از خونه زیور خانم بیرون نیومده. چادرمو کشیدم جلوتر و تو تاریکی هوا به سمت خونمون قدم برداشتم. کار کردن تو خونه زیور خانم قوانین خاص خودشو داشت. مثلا هیچ کس نباید بومی همون شهر می بود و هممون اهل شهرهای دیگه بودیم. هیچ کسی حق نداشت هویت خودشو برای دیگران لو بده و هر کسی اسم خاص خودشو داشت. مثلا به من که اسمم چکاوک بود و چشمام سبز میگفتن زاغی. حق نداشتیم با مشتری صمیمی بشیم. هیچی ازش بدونیم یا حتی اگه میشناختیمش نباید به روش میآوردیم که میدونیم اون کیه. برای منی که خونه و زندگیم توی یکی از روستاهای اطراف رشت بود، رفت و آمد به خونه زیور خانم هر روز 1-2 ساعت اصلا وقت میگرفت. این شامل پیاده رویای طولانی و گاری سواریای سخت و طاقت فرسا میشد. اگه به خاطر شکم خواهر و برادرم نبود هرگز حاضر نمی شدم تن به همچین کار خفتواری بدم. اما چه کنم که مادر مرده بودیم و پدرم بعد از مرگ مادرم مجنون شده بود و ترکمون کرده بود. برادرام هم پی الواتی و رفیق بازی رفته بودن و ما 2 تا خواهر مونده بودیم با یه دایی که اصرار داشت ما رو به خونه خودش ببره. ولی من از ترس یاغیگریای برادرام و درگیر شدنشون با دایی پیشنهادش رو رد کرده بودم. عجیب بود که پدرمون خانزاده بود اما ما از خانزاده بودن به جز اسمش هیچ چیزی یادمون نشده بود. پدر بین ارث و میراث خانزاده بودن و مادرمون زبیده خاتون رو انتخاب کرده بود و عاق والدین شده بود. بارها دور شنیده بودم که مادر بزرگم پیگیر احوال ماست و هنوز دلش با برگشتن پدره. ولی چه پدری؟ ماها بود ندیده بودیمش و حالا هم چند روزی میشد که مردم میگفتن نشونه هایی از برگشتن پدرم تو جنگل دیدن. تو راه برگشت به این 1 سالی فکر میکردم که همه ی روستا خیال میکردم من تو کارخونه شالیکوبی کار میکنم و بهم احترام میذاشتن. اما اون وسط فقط خودم میدونستم که چقدر از اون نقاب مسخره خستم. از اینکه نمیتونستم به کسی بگم چقدر رقصیدن جلوی مردایی که همسن پدرم هستن سخته. چقدر برای خوروندن خواب آور تو شراب و چای و خوراکی درد سر میکشم. چقدر تن و بدنم میلرزه. فقط واسه اینکه اگه روزی شوهر کردم غیرت برادرم خدشه‌دار نشه و آبروی خواهرم نره. آهی کشیدم و به جاده تیره و تاریکی که روبروم بود خیره شدم. چقدر فشار زندگی روم زیاد بود و کاش میشد برم جایی که همه اینا رو فراموش کنم.
کاش پدرم برمیگشت. با صدای گاریچی اون 7-8 نفری که خسته و کوفته از سرمای زمستونی تو خودمون مچاله شده بودیم از جا بلند شدیم و به سمت خونه هامون راه افتادیم. تو راه چادر رو کمی جلوتر کشیدم چون حوصله سلام و احوالپرسیای مردم رو نداشتم. ولی بالاخره همسایه‌مون کبرا خانم گیرم انداخت. چکاوک؟ بله. سردار و منوچهر دارن میرن؟ بله. امشب راهیشون میکنیم. به سلامتی. پسرا از سربازی برگردن، دیگه سر کار نرو. پدرت هم که پیدا شده. از لحن دستوریش هیچ خوشم نیومد. بعد از مرگ مادرم یه بار نشده بود از غذای سفرش به ما 4 تا صغیر بده و هر وقت اومده بود جز فضولی کار دیگه ای نکرده بود. منم هرسی شدم و گفتم حالا برم برگردن یه فکری میکنی. آقام هم که هنوز برنگشته. میگم خواهرت از صبح تا شب تو خونه تنها میشه اینطور که میری سر کار و برادراتم نیستن. میخوای بفرستیش پیش من که میدونستم یه پسر علاف و دراز بی خاصیت تو خونه‌شون داره و قصد و غرضش چیه. در خونه رو باز کردم و گفتم زهرا هم به امید خود شوهر میکنه و میره. تا کی قراره تو خونه بمونه؟ چشماش گرد شد و گوشش تیز. مگه خواستگار داره؟ شونه ای بالا انداختم و گفتم تا ببینیم خدا چی میخواد. و دیگه نذاشتم ادامه بده و در رو بستم. اما به محض ورودم سر و صدای خونه نشون میداد که دایی و زنش اومدن. بوی غذا مستم کرد. سلام بلندی دادم و نشستم روی سکوی خونه و پاهامو دراز کردم. زندایی خندون سرشو از مطبخ بیرون آورد و گفت سلام به روی ماهت. زهرا جان برای خواهرت چایی ببر. بلکه خستگیش در بره. ممنونم زندایی. زهرا اومد جلوتر و به 2 تا ساک بزرگ بدرنگ و بیلیخت اشاره زد و گفت وسیله هاشون رو جمع کردن میگن تنهایی میریم. گفتم برن خدا پشت و پناهشون. دایی دستشو توی حوض شست و اومد کنارمون نشست. منم موافقم که تنهایی برن. بالاخره باید مرد بشن. چی بگم دایی جان؟ یکم دلواپسشونم. نباش دایی جان. نباش. دلشوراهامو جایی گوشه قلبم مخفی کردم و رفتم سراغ ساک بچه‌ها. چند جور خوراکی به زور چپوندم داخل و کمی هم گردو تو جیبش گذاشتم و تمام پولی که اون روز کار کرده بودم و 2 قسمت کردم و تو هر 2 تا ساک قرار دادم و گفتم دایی به نظرت این پول بسشونه؟ آره دایی جان. منم یه مقداری بهشون دادم. اونجا غذا و جای خوابشون که رایگانه. دیگه خرجی ندارن. آخه نمیخوام سختی بکشن تو شهر غریب. مادرم خیلی این 2 تا رو دوست داشت. خدا بیامرزتش. نگرانشون نباش. یعنی میگید ما تا گارش نریم باهاشون؟ نه، تنها برم بهتره. هیچی نگو دست و دلشون سوس نشه. منوچهر غیرتیه و سردار دلنازک. یه پخ کنی میزنن زیر همه چیز. چش دایی جان. حالا کجا رفتن؟ زهرا به جای دایی جواب داد. رفتم با رفیق رفقاشون خداحافظی کنن. از جام بلند شدم و رفتم سمت مطبخ و گفتم خدا رو شکر که دارن میرن تا از دست این رفقای اراذل و اوباش راحت بشن. دایی همونطور که چای روبروشو مینوشید گفت وقتی برگشتم براشون زن میگیریم و سرشون رو گرم میکنیم. خدا از دهنت بشنوه دایی. این مورد واقعا دست خودتو میبوسه. تو زن داییت فقط دختر خوب پیدا کنید، بقیه‌اش با من. همزمان با حرفای دایی در خونه باز شد و پسرا وارد شدن. هر دو خندون بودن و معلوم بود کیفشون حسابی کوکه. تا دیدمشون بغض تو گلوم نشست. اما سری قورتش دادم و رفتم بیرون. سلام، آقایون کجا تشریف داشتن؟ سردار سلام داد و گفت پیش بچه‌ها بودیم آبجی. بارمونو بده بریم. زندایی بدو از توی مطبخ اومد بیرون و رفت تو اتاق. و کمی بعد برگشت و گفت صبر کنید از زیر قرآن ردتون کنم. زندایی قرآن به دست سمتشون میرفت و زهرا هم یک کاسه آب گرفت و اومد جلوتر. منوچهر و سردار رو بغل کرد و بوسید و ساکا رو داد دستشون. دایی دستشون رو فشرد و گفت برید مرد بشید و برگردید به امید خدا. هر دو چشمی گفتن و از زیر قرآن رد شده. اما منوچهر دم رفتن رو کرد به داییم. دایی جان این 2 تا رو دست شما سپردم و نترس دایی جان. از فردا که آشتون رو پختیم میبرمشون پیش خودم. با دلتنگی پسرا رو فرستادیم رفتن و خودمون برگشتیم خونه ساکت و سوت و کور. بدون پسرا واقعا غیر قابل تحمل بود. زندایی رفت سراغش. من و زهرا هم سفره رو توی ایوون انداختیم و بعدش با هم مشغول خوردن شام شدیم. کمی بعد از شام دایی در خونه رو قفل کرد و از خستگی هممون توی اتاق ولو شدیم. فردا صبح دیگه بزرگ آش پشت پا رو راه کردیم و بین همسایه‌ها پخش کردیم. زندایی که زنه به شدت با سیاستی بود یه ظرف بزرگ پر از آش کنار گذاشت و منو کشید یه گوشه. چکاوک جان این ظرفو بهت بدم تا یه جایی میبری؟ تا کجا زندایی؟ با داییت برین تا رشت. خب
خونه آقا بزرگت. با شنیدن اسم پدر بزرگ از دهن زندایی رنگ صورتم پرید و گلایه وار گفتم زندایی، من تا امروز نه اونا رو دیدم نه اونا بعد از مرگ خانم جونم ازم خبر گرفتن. چکاوک جان، دخترم، خانم بزرگتون چند بار اومد دنبالتون، اما هر بار با سردار و منوچهر روبرو شد و پسرا باهاش دعوا رو انداختن. واقعا زندایی؟ آخه چرا؟ پس چرا به من چیزی نگفتید؟ خواستم بگم دخترم، اما دایید نذاشت. اونم مثل منوچهر و سردار غیرت داره و ناراحته. شونه ها ماویز شد و گفتم خب پس دایی هم راضی نیست. اون وقت واسه چی من خودمو کوچیک کنم؟ الان اوضاع فرق کرده دخترم. پدرت پیدا شده. با امید خدا با کمک خانم بزرگ میشه دوا درمونش کرد. نه زندایی، خدا برادرامو برام بذاره، همونا هستن کافیه. پدر میخوام چیکار؟ زندایی بازومو گرفت و تو چشمم با مهربونی خیره شد. نزن این حرفو. تموم این روستا میدونن سهراب عاشق زن و بچهش بود. مریضه و به کمک احتیاج داره. خدا رو خوش نمیاد اینطوری بگی. صرفه‌هاشو محکم بست و بالاتر گرفت. اگه منو مثل مادرت قبول داری؟ دارم زندایی. خب خدا رو شکر. پس برو. اگه زبیده زنده بود خیلی سال پیش شما رو میبرد دیدن خانم بزرگ. اون زن خیلی خیلی پدرتو دوست داشت. سهراب پسر کوچیکش بود و عزیز زردونه مادر. حتما کمک میکنه گره از مشکل پدرت وا بشه. به ناچار گفتم باشه زندایی، میرم، اما فقط به خاطر شما. صرفه‌هاش رو گرفتم و رفتم بیرون. تازه اذانو گفته بودن و دایی از مسجد برگشته بود. نگاهی به من و بعد به زندایی کرد و گفت بالاخره کار خودتو کردی زن. آقا مرتضی، من حرف بی ربطی میزنم؟ نه خیر خانم، شما بی ربط نمیگی، اما من خوشم نمیاد خواهرزادم بره منت کشی کسی رو بکنه. زهرا سرشو با کنجکاوی از مطبخ بیرون آورد و گفت زندایی، ماجرای 1 ماه پیشو واسهشون تعریف کردی؟ زندایی انگار تازه چیزی یادش اومده باشه گفت بیا، شاهد از غیب رسید. همین 1 ماه پیش خانم بزرگ با دختر بزرگش فیروزه اومده بود اینجا که چکاوک رو ببینه. برای چی چکاوک؟ زهرا به جای زندایی جواب دایی رو داد. واسه این که میخواستم پدرم رو پیدا کنن و ببرن شمارت. دایی کلاهش رو سر مرتب نکرده خشکش زد و گفت خب هیچی دیگه. سردار و منوچهر چنان آبروریزی کردن اون سرش ناپیدا. بدبختا رو با تیپا بیرون انداختن. دایی نوع چی کرد؟ نمیفهمم این پسر رو چشونه. چی بگم آقا؟ به همسایه ها سپردم هر وقت دیدنشون بفرستن خونه ما بیان. این قهر و غضب بالاخره باید تموم بشه. به دستای چکاوک نگاه کن. از بس کار کرده پینه بسته. تا کی بار زندگی رو تنها به دوش بکشه؟ دختر به این نجیبی باید هر چه زودتر بره خونه ی بخت، نه که دنبال کار و یه لقمه نون باشه. زندایی از من تعریف میکرد و من از خجالت دلم میخواست آب بشم برم تو زمین. دایی نفسشو پرهرس بیرون داد و گفت من که بهشون از همون اول گفتم بیان پیش من و تو به جای بچه نداشتمون با همون زندگی کنن، اما خودشون قبول نکردن. ناچی کردم و گفتم ای بابا، دایی جان تو رو خدا بس کن حرفای قدیمی رو. ما 4 تا بچه قد و نیم قد کجا می اومدیم رو سر خودت و زنت هوار می شدیم؟ مگه صحبت یه روز 2 روزه؟ دایی که معمولاً دیر جوش می آورد و خون سرد بود یه دفعه ناراحت از کوره در رفت. پس چی میگید شما؟ برید و اون آقا بزرگ از خود رازی رو بندازید که نه خودش نه اون پسراش حتی روز مردن خواهرم یه سر خشک و خالی بهمون نزدن؟ مرد، ته دل چکاوک و خالی نکن. هر چی بگی اونا خانواده پدریشن. چند بار تفلکا اومدن اینجا اما هر بار سنگ رو یخ شدن. زشته اگه چکاوک نره پیش مادر بزرگش. اون وقت نمیگه به گوشش رسیده اما نیومد یه دلجویی کنه. دایی لا اله الا الله گویان از خونه بیرون رفت و درو به هم کوبید. زندایی که خوب اخلاق دایی دستش بود دستمو گرفت و گفت تا پشیمون نشده برو. میری صافیش خانم بزرگ. ایناشو میذاری و میگی برا سر سلامتی اومدم. میگی پسرا رفتن سربازی و جاشون خالی نباشه. گفتم این حرف دیگه از کجا در اومد زندایی؟ مگه اونا ما رو بزرگ کردن که بریم سر سلامتی؟ به جان تو و زهرا به خاطر خودتون میگم. این آخرین امید ما برای نجات پدرته. حالا که مادرت نیست تنها کسی که میتونه اونو سر عقل بیاره مادر خودشه. ناچی کردم و با اکراه از خونه خارج شدم و نمیدونستم از همونجاست که مسیر زندگی و تقدیر من برای همیشه تغییر میکنه. دایی جلوتر سر کوچه ایستاده بود و تا رسیدم راه افتادیم. تو گاری مشهسن یه گوشه بغچه به بغل کس کرده بودم و نمیدونستم برای چی. بعد از 1 سال باید برم سراغ آدمایی که
ما رو از خودشون نمیدونستن. تا برسیم به رشت خیابونا حسابی خلوت بود. بالاخره رسیدیم به رشت. داییم تو تموم مسیر مثل من تو خودش بود. سر حرفو باز کردم. دایی، دلم برای مادرم تنگه. برگشت نگام کرد. منم همینطور دایی جان. احساس میکنم با این کار دارم بهش خیانت میکنم. نه تو رو خدا. اینطور خودتون رو اذیت نکنید دایی. لااقل به خاطر کله خر بودن پسرا فکر میکنم یه عذرخواهی به اونا بدهکاریم. میونه ناراحتی لبخند به لب دایی اومد. نرفته دلم براشون تنگ شده. دایی، اگه بدونن الان من و شما کجاییم راه نرفته رو برمیگردن و این دیگه آشو رو سر خانم بزرگ خالی میکنن. دایی خندید و گفت پدر سوخته ها. گفتم دایی جان، راه خونه‌شون رو بلدید؟ بله، مادر 1 سالی رو اینجا زندگی میکرد. برای اینکه فکر نکنم بی کسه هر هفته بهش سر میزدیم. تو توی همین عمارت به دنیا اومدی. با تعجب گفتم واقعا من نمیدونستم. آره دایی جان، اما بعدش بلایی سرش آوردن که فراری شد. چه بلایی؟ 2 برادر شوهر و 1 خواهر شوهر بزرگتر داشت. رسول و عیسی و فیروزه. زن خیر ندیده ی رسول فتنه به پا کرد که سرویس جواهرش رو زبیده برداشته. سرویس تو اتاق مادرت پیدا شد و پدرت پشت مادرتو گرفت. بعدم دستشو گرفت و برای همیشه از اون عمارت اومدن بیرون. میدونم چی میگی دایی. پدرم مادرمو خیلی دوست داشت. آره خیلی. ولی کاش شکم به خودش مسلط بود تا این بلا سرش نمی اومد و عقلش زائل نمی شد. دایی جان، چی شد که 1 سال اونجا زندگی کردن؟ آقا بزرگ چه جوری قبول کرد؟ خانم بزرگ اومد دنبالشون. اون زن مهره مار داره. الانم فکر میکنم بالاخره موفق بشه شما رو دور هم جمع کنه. نه دایی، فکر نکنم شدنی باشه. اون تنها کسیه که میتونه پدرتو بکشونه به این عمارت و درمونش کنه. کاری که من ارزشو نداشتم. دلم به حال دایی که اینقدر عذاب وجدان داشت میسوخت. واسه همین گفتم شما ول بکن نیستی دایی جان. دروغ که نمیگم دایی. عرضه نداشتم دیگه. به صورت اصلاح شدهش لبخند زدم و گفتم ولی برای ما کمتر از پدر نبودی. اگه شما و زندایی نبودید ما 7 کفن تا الان پوسونده بودیم و معلوم نبود چه بلایی سرمون میومد. نو چی کرد؟ خیلی خوب، حالا بیا اونجاست. رسیدیم. شما نمیاید؟ نه، تنها برو. فقط بگو با خانم بزرگ کار دارم. اسم تو بگی میشناسه. خودش انتخاب کرده بود. دایی این جمله رو که گفت سری با تأسف تکون داد و کنار دیوار ایستاد. ته یک کوچه عریض و بنبست یه عمارت بزرگ بود با در چوبی عظیمی که تمام دیوارش رو بوته انگور پوشونده بود. جلال و جبروت از همون اول کار خورد توی صورتم. چه پدر بزرگ مایه‌داری داشتم. ته دلم خندیدم به وقتی که بهم دهنکجی کرده بود و من میتونستم به جای کار کردن تو خونه زیور خانوم تو همین خونه و کنار دست پدر بزرگم بزرگ شم. ای لعنت به هرچی بخت بده. کمی به دیوارای با ابهت و بلندش نگاه کردم و بعد به در کوبیدم. فلفور مردی در رو باز کرد. کمر خمیده‌ای داشت و تا منو دید خشکش زد. یا امام غریب، چطور ممکنه؟ از این واکنشش منم ترسیده بودم و گفتم سلام آقا، چیزی شده؟ سلام. نه خانم، بفرمایید. با خانم بزرگ کار دارم. کی هستید شما؟ غریبه نیستم. بهشون بگید چکاوک اومده. مرد دوید رفت توی ساختمون بزرگی که روبروی من قرار داشت و من مات و مبهوت بزرگی اون عمارت شدم. درختای میوه، ساختمونای بزرگ و کوچیک و خدمه‌ای که هر کدوم پی کار این طرف و اون طرف میرفتن. آهی کشیدم و زیر لب وقتم و لعنت فرستادم. هوایی شدی چکاوک، یادت نره چه کاری. اینا رو گفتم و چشممو بستم و به صدای بادی که از لابلای درختای باغ رد میشد و برگا رو به رقص در می آورد گوش دادم. کاشون سال کثیف تو زندگیم نبود که حالا به خاطرش هر لحظه احساس خجالت کنم. به آسمون نگاه کردم و زیر لب گفتم خدایا پدرم خوب بشه برگرده. منم قول میدم همه چیزو بذارم کنار. اصلا غلط کردم. قول میدم آدم باشم. تو همین فکر و خیالا بودم که مردی که در رو برون باز کرده بود برگشت. پشت سرش زنی قد بلند و 4 شونه با موهای جوگندمی و سر و وضع مرتبش که حسابی اعیانی نشون میداد به سمتم دوید. میدوید و هیچ توجهی به نگاه‌های خیره اطرافیان نداشت. به من که رسید بغچه رو از دستم گرفت و به دست مرد داد. مشتی غلام، اینو ببر داخل ساختمون. بعدم دستش رو باز کرد و منو بغل گرفت. سرم رفت روی شونش و اشکش سرازیر شد و میونه حقیقش زیر گوشم سمسمه کرد. صبح یا کریم نشست روی ایوون اتاقم. سهراب عاشق یا کریمای عمارت رشت بود.
تا همین چند دقیقه پیش که مشغولم گفت یکی اومده که چشماش عین سهرابمه. گفت چشماش زاغه. نگاهی به پنجره ساختمون کرد و ادامه داد: بیا بریم تو دخترم. نمیخوام کسی تو رو ببینه. دستمو گرفت و اشکاشو پاک کرد و به سمت در بزرگ حرکت کردیم. یه ساختمون بزرگ 2 طبقه که از تمیزی برق میزد. تابلوهای خانوادگی از در و دیوار آویزون بودن. خانم بزرگی که لااقل 30 سال جوان‌تر از امروزش بود و مردی که کنارش بود و آقا بزرگم بود. با سیبیلای از بناگوش در رفته. کنار بچه‌های قد و نیم قد. چشمم به پورتری پدرم افتاد و بغض راه گلومو بست. ایستادم و خانم بزرگ کنارم ایستاد. متوجه شد که دارم به عکس نگاه میکنم. با ذوق اشاره زد و گفت: میبینی چقدر شبیهشی؟ خواهر برادراتم چشماشون زاغه. بدون هیچ حرکتی لب زدم: فقط من. زهرا رو که نتونستم ببینم، ولی 2 قلوها رو. اوف از دستشون. شرمنده لب باز کردم: ببخشیدشون. اونا جوونن و حسابی سرشون داغه. چطور امروز جلوتو نگرفتن؟ رفتن سربازی، آش پشت پاشون آوردن. به سلامتی. جاشون خالی نباشه مادر. ممنونم. و همچنین. بیا بریم بالا، هزاران حرف دارم باهات. ولی من باید برگردم. هوا تاریک بشه، خواهرم خونه تنهاست. یهو برگشت و گفت: پسرا که رفتن، شما هم که تنهایی. بیاید اینجا، تو همین عمارت پیش خودم مادر. از حرفش جا خوردم. اینجا؟ معلومه. صبر کن، یه فکرایی براش دارم. تو برگ برنده منی دختر. از حرکت ایستادم و ترسیده و جویده گفتم: خانم بزرگ، ما هیچی از شما نمیخوایم. آخه خاطرات خوبی از این عمارت نداریم. فقط اگه پدرمونو برامون پیدا کنید و همون زندگی ساده خودمونم قانعیم. سکوت کرد و به تابلوی روبرو خیره شد و بچه‌هاشو از نظر گذرون. رفتم سراغش، ولی از من فرار میکنه. گفتم: بهش بگید پسرا کم کم دارن بزرگ میشن و برگردن از سربازی وقت زن گرفتنشونه. دخترش خواستگار داره و باید شوهر کنه. بی پدر چطور میشه آخه؟ اصلا مگه میشه هیچ دوا درمونی برای دردش نباشه؟ سری تکون داد و زل زد تو چشمام. عشق درمون نداره مادر. و بعد از اون با هم وارد اتاقش شدیم. بخچه دیگه آش رو مشغولم گذاشته بود گوشه اتاق خانم بزرگ. خانم بزرگ یه راست رفت سراغش و درش رو باز کرد. بوی سبزیای محلی پیچید توی اتاق و خانم بزرگ کیفور یکی از خدمه رو صدا زد تا قاشق و کاسه بیاره و بعدم کمی از آش ریخت توی کاسه و گذاشت تو دهنش. عالی شده. ممنون دخترم. ممنون که پیش من اومدی. خواهش میکنم. دامنمو مرتب کردم و از اتاق خارج شدم. دنبالم راه افتاد. دوباره کی میای؟ نمیدونم. شاید اصلا الانم نباید میومدم. این چه حرفیه دخترم؟ خوب کاری کردی اومدی. من به خاطر تو یه بار دیگه سراغ سهراب میرم. گفتم: لطفاً برید کت بسته بیاریدش خونه. به خدا که زورم نمیرسه. وگرنه 70 دفعه این کارو کرده بودم. طبیبی بالا سرش می آوردم، دوای جوشونده ای چیزی به خوردش میدادم و میبستمش به ستون وسط اتاق. لبش به خنده باز شد. نیاز به زور نیست. ولی اگر بود این بار دست خالی بر نمیگردم. فقط یه قولی به من بده. گفتم: چه قولی؟ برگردید به اینجا. به این عمارت. اینجا خونه شماست. لا شدم. حرفی برای زدن نداشتم. اون زن با تمام مهر مادری که داشت میخواست خانواده‌ش رو دوباره کنار خودش داشته باشه. ولی منم میترسیدم. از آدمایی که نمیشناختم و نمیدونستم اصلا منو قبول دارن یا نه. واسه همین گفتم: ممنونم، اما اینجا کسی ما رو نمیخواد. به جز شما. همه چیزو به من بسپار. من سهرابو میفرستم برای درمان و شما رو میارم پیش خودم. سهراب خوب شد خودتون تصمیم بگیرید کجا زندگی میکنید. نمیدونم. باید فکر کنم. باشه. تا وقتی تو فکر کنی من به هر قیمتی شده پدرتو میارم رشت. نگاهش مصمم بود و من تازه میفهمیدم چرا زندایی اینقدر به دیدار ما پافشاری میکرد. خانم بزرگ راه چاره بود برای جمع کردن اون خانواده زخمی. لبخند زدم و ازش جدا شدم. منو بوسید و راهیم کرد و قول داد بهمون سر میزنه. خودمو به دایی که تو قهوه خونه سر خیابون نشسته بود رسوندم. سلام دایی. اومدم. دایی با شنیدن صدام از جاش بلند شد. چی شده؟ اذیتت کردن؟ با بغض گفتم: نه دایی جان. گفت پدرمو میاره رشت. یا امام غریب. راست میگی؟ به خدا. از شادی تو پوست خودم نبودم. داییم دست کمی از من نداشت و مدام زیر لب میگفت: خانم بزرگ میتونه. اون میتونه خوبش کنه. با گریه گفتم: یعنی دوباره مثل یه خانواده میشیم؟ انشالله. ولی فعلا به کسی چیزی نگو.
تا الکی امیدوار نشن. به دایی قول دادم کسی چیزی ندونه، ولی تو دلم غوغایی برپا بود. انگار یک دفعه هزاران امید تو وجودم جوونه زده بود و من دلم میخواست از کار کثیفی که توش گرفتار شده بودم خودم رو خلاص کنم. با خودم نقشه همه چیزو کشیده بودم. از اینکه برم و از زیور خانم بخوام با هم تصفیه حساب کنه، تا اینکه برم و دنبال یه کار واقعی باشم، تا وقتی که پدرم برمیگرده بهم افتخار کنه. همون 2 کلام حرفا خانم بزرگ منو سر حال کرده بود و سر ذوق آورده بود و امیدو تو وجودم زنده کرده بود. وقتی به روستا رسیدیم هوا دیگه کاملا تاریک شده بود. ساعتی از اذان مغرب گذشته بود و چراغای نفتی روی ایوون خونه ها روشن شده بودن. حیاط خونه ما اما سوت و کور بود. دیگه آش شسته شده بود و گوشه قرار داشت و فقط یه چراغ نفتی روی سکو روشن بود. زندایی با شنیدن صدای در از اتاق بیرون اومد. کی هستی تو تاریکی؟ ما این فاطمه خانم. باز کن. اومدید؟ خوش خبر باشید الهی. با ذوق پریدم جلوی زندایی و گفتم سلام زندایی، دیدمش، صحبت کردیم. خب چکاوک جان، چی شد؟ میگه من و زهرا بریم پیشش تا آقام خوب بشه. زندایی نگران با صدای دورکه‌ای گفت مرتضی تو چی گفتی؟ من اصلا داخل نرفتم خانم. چکاوک خودش بزرگه و میتونه تصمیم بگیره. وقتی 1 ساله داره خواهر و برادراش رو ردخ و فتح میکنه، پس میتونه تصمیم درست رو هم بگیره. ولی مرتضی قرار نبود بچه‌ها برن. دایی در حالی که کنار حوض نشسته بود و داشت آبی به دست و روش میزد گفت ای بابا، بس میکنی خانم یا نه؟ به زور ما رو فرستادی بریم، حالا میگه قرار نبود. معلومه خانم بزرگ نوه‌هاشو پیش خودش میبره. پس فکر کردی عاشق جمال ماست که بذاره نوه‌هاش پیش ما بمونن؟ زندایی با بغض رفت تو اتاق و منی که تا اون روز اصلا دعوای این دوتا رو ندیده بودم شاکی به سمت دایی برگشتم. دایی امروز زیاده روی نکردی؟ 2 دفعه سرمون داد میکشی. به خدا از شما بعیده. آخه آدمو میندازی تو هچل، بعد میگید حالا چیکار کنیم؟ خیلی خوب دایی جان، از تو به زحمت افتادین. پاشید برید خونتون. من و زهرا هم کنار هم هستیم. دایی دوباره کفری شد و راه نرفته به سمت اتاق و دوباره برگشت و به چشمام نگاه کرد. همینم مونده بود. بعد مردم بگن توف غیرتت. دستمو به علامت تسلیم بالا بردم و گفتم ببخشید دایی. چشم نرید. من صبح زود باید برم سر کار. خودم میرسونمت. با این حرف دایی خون توی رگام یخ بست و گفتم نه ممنون، خودم میرم. نه بذار باهات بیام. 1 سال اونجایی، نمیدونیم کیان، نمیدونیم چه شکلیان. میخواستین کی باشن دایی جان؟ مگه واسه آدم کار میکنن؟ شالی خوبیه. مثل من 5 تا زن دیگه هم هستن. دیگه نمیشه. حالا که برادرات نیستن و پدرت قراره بیاد، نمیخوام بگه چه بد امانت داری بودین مرتضی. زهرا با شادی دستشو به هم کوبید و گفت آقا جون میاد. آره آبجی. چشخوره‌ای به دایی رفتم و جوابشو دادم. معلوم نیست زهرا، برو بخواب، خیالت برات نداره. دایی جان شما هم فکر من نباش. من به اونا گفتم هیچ کسی رو ندارم. بعد یه بارکی بیاین ببینن دایی به این خوشگلی و خوشتیپی دارم، نمیگن دروغ گفتی بهمون و این 1 سال الکی حقوق اضافه تر بهت میدادیم. دایی بالاخره با اکراه سری تکون داد و به سمت اتاق رفت. نفسم آسوده بیرون دادم. با وجود دایی و زنش دیگه نمیتونستم مثل سابق برم سر کار و این منو برای ترک اون شغل کوفتی ترغیب میکرد. صبح روز بعد از اونو که گفتن کفشامو پا کردم و راه افتادم. اما 2 دل بودم. از طرفی پولی که از اونجا به دست می آوردم پول خوبی بود و زندگیمونو میچرخون. از طرف دیگه هم از اینکه 2 تا زندگی داشتم ناراحت بودم. میترسیدم هر آن لو برم و خانواده‌ام طردم کنه. این همه سال تعریف و تمجیدی که بریشم بسته بودن دود میشد میرفت هوا. هرچند که اگه طردمم میکردن حق داشتن. تو همین افکار بودم که خودم مقابل خونه زیور خانم دیدم و برق اسکناسای تا نخورده کورم کرد. وارد شدم و کلید اتاقمو گرفتم. زیور خانم نبود، اما سر و صداهای ضعیف و گاهی صدای خنده از تو اتاق دخترا بیرون میومد. کلیدو توی در چرخوندم و سراغ وسایلم رفتم و نشستم تا اولین مشتری بیاد. داروی خواب آور را هم توی شراب حل کردم و یه گوشه گذاشتم. هنوز دقایقی نگذشته بود که در باز شد و جوونکی با سیبیل تازه در اومده‌ای وارد شد. نگاه شرماگین بود و به صورت من نگاه نمی‌کرد. حد زدم اولین بارش باشه. نقابی که همیشه اینجا بر چهره داشتم و زدم و با لبخند تعارف کردم بشینه. با خجالت لب باز کرد. ممنون آبجی. از بطری شراب توی لیوان ریختم و جلوش گذاشتم و اشاره زدم. بخور گرمت میکنه.
یه نفس بی معطلی سر کشید. خندیدم و دکمه بالای ژیلقم که داشت خفم می‌کرد و باز کردم. کش و قوسی به کمرم دادم و یه تنبک برداشتم و شروع کردم به زدن و رقصیدن. نگاه جوونک هر لحظه خمار و خمارتر می‌شد و تا خواست دکمه اولش رو باز کنه خوابش برد. نفسمو پر صدا بیرون دادم و گوشه اتاق ولو شدم. و زیر لب گفتم اوف، به خیر گذشت. صدای خروپفش رفت و آسمون هفتم. خدای شکرت. از پنجره کوچیک اتاقم به بیرون خیره شدم. به پولای مچاله شده توی دست جوونک و بعد نیم نگاهی به ژتون توی جیبش کردم. دلم به حالش سوخت. معلوم نبود پول چند روز کار کردنشو جمع کرده تا بتونه بیاد اینجا. تکونش دادم بیدار شد. لبخند روی صورتمو که دید زد زیر گریه. وحش از صد عقب‌تر رفتم و گفتم آهای عمو، چته؟ چرا گریه میکنی؟ به خدا من اهلش نیستم. دوستان بهم گفتم بیام اینجا یه حالی کنم. پولای ننمو ازش قاب زدم اومدم. خدایا منو ببخش. پشت هم حرف میزد و مهلت نمیداد. دلم به حالش کباب شد. پولشو توی جیبش گذاشتم و گفتم ببر به ننت پس بده. با تعجب نگام کرد. اما خانم. بله. خیلی بد بودم. بی توجه به سوال بی ربطش گفتم اسمت چیه؟ رحیم. خندیدم و گفتم چه هول کردی پسر؟ هیچ هم بد نبودی. اصلا تا حالا مردی اینجوری ندیده بودم. اشکاشو پاک کرد و یهو شیر شد. ژتونو گذاشت شلوم و بادی به قبقب انداخت و گفت بی خود کرده هر کی گفته من ایو ایراد دارم. از در رفت بیرون و من خندم گرفت. پسره احمق نمیدونست چقدر دارو به خوردش دادم که الان هیچی یادش نمیاد. معمولا مردایی که از اتاق من بیرون میرفتن دیگه روی برگشتن نداشتن. انگار خجالت میکشیدن یا از اینکه وسط کار غش کردن عذاب وجدان داشتن. منم از خدا خواسته به زیور خانم میسپردم برام مشتری تکراری نفرسته که یه وقت دردسر جدیدی برام درست نشه. اون زن با اینکه ظاهر زمختی داشت ولی دلش مهربون بود. مشکلات منو میدونست و چندین ماه بود که با کجدار و مریض کار کردنم کنار اومده بود. همونطور که نگاهم روی ساک پارچه‌ای کنار اتاق بود، فکرم رفت سمت عمارت پدر بزرگم و به سمت ساک خیز برداشتم. شاید وقتش بود به خانواده کوچیکمون و مادر بزرگی که تازه پیداش کرده بودم یه فرصت دوباره میدادم. واسه همین هرچی داشتم و نداشتم و ریختم توی ساک و پرش کردم. درو قفل کردم و کلیدامو بردم گذاشتم روی میز چوبی روبروی زیور خانم. نگاهش بالا اومد و به صورتم چش دوخت. آقور بخیر. کجا این وقت روز؟ ابرو بالا داده به ساک مچاله شده توی دستم خیره شد. این پسره چیزی بهت گفت؟ یه کمی دمدمی مزاج بود. میدونم. اما نذاشتم حرفش تموم بشه و گفتم نه، میخوام برم دنبال آقام بگردم. با صدا خندید و نگام کرد. یه دفعه خواب نما شدی وسط روز. آقات کجا بوده دختر؟ بمون همینجا نون تو در بیار. نه زیور خانم، برادرامو راهی کردم برن. خواهرم تنهاست. دیگه وقتشه آقام برگرده خونه. ازت ممنونم که این مدت کمک کردی گرسنه نخوابیم. با اکراه کلیدو برداشت و گفت اتاق تو به کسی نمیدم. تو مشتری فراوون داری دختر جون. حیفه. سرمو انداختم پایین. میدونم. پس کلیدو میذارم تو کشو. هر وقت پشیمون شدی برگرد. صورتشو بوسیدم و با ساکم از اون خونه بیرون زدم. به امید اینکه دیگه هرگز با اونجا نذارم. اول از همه رفتم بنکداری و چند جور خرت و پرت خریدم. بعدم یه راه سوارگاری شدم و به سمت خونه حرکت کردم. تموم راه به مادرم فکر کردم. به شیر پاکی که میگفت بدون وضو بهمون نداده و من بد جوری هر چی رشته کرده بود و پنبه کردم. سرمو بالا گرفتم و به آسمون خیره شدم. و زیر لب زمزمه کردم قول میدم جبران کنم مادر. گاری که ایستاد ازش پیاده شدم و قدم زنان راهمو به سمت آرامگاه کش کردم. هر شنبه بود و آرامگاه شلوغ. قبر مادرم شسته شده و روش یه شاخه گل رز بود. حتما کار دایی بود که طبق معمول همیشه به مادرم سر زده بود و براش گل آورده بود. دستی به قبرش کشیدم و نوازشش کردم و جای سرش رو بوسیدم. هنوز که تا هنوز بود روز خاکسپاری مادرم برام تلخ‌ترین روز زندگیم بود. چند دقیقه از خلوتم با مادرم گذشته بود که دستش روی شونم نشست. زهرا بود. شبیه ترین بچه پدر و مادرم به زبیده خانم. آبجی اینجایی؟ آره عزیزم. از سر کار اومدم بیرون. به خواهرم گفتم و یهو سبک شدم. دنبال یه نفر بودم که تاییدم کنه. بهم بگه آفرین، خوب کاری کردی. میتونی آقا رو هم به خونه برگردونی. خواهرم اما لبخند زد و گفت خسته شده بودی؟ نه عزیزم.
فقط دلم میخواد آقا جون برگرده. نشست کنارم و دست سردم و گرفت تو دستای گرمش. منم همینطور آبجی. پس فردا با دایی میریم دنبالش. فکر میکنی برگرده؟ اگه تو رو ببینه حتما زهرا. یعنی فقط به خاطر اینکه من شبیه مادرم. اصلا مگه ما 4 نفر بچه هاش نیستیم؟ خب نباید به خاطر خودمون بیاد. به اینم میگن عشق. بغض لعنتی که گلومو چنگ میزد قور دادم و از جام بلند شدم. نمیدونم آبجی. فعلا که بعد از 1 سال پیدا شده. شایدم خودش میخواد بیاد پیشمون. هان. مظلوم نگام کرد و گفت انشالله. چی بگم؟ هیچی خواهر. من میرم خونه. یکم خرید کردم میبرم جا به جا میکنم. میگم چکاوک. من یکم پس انداز دارم. فکر کنم بتونیم تا آخر ما باهاش سر کنیم. چشمام آروم روی هم گذاشتم و باز کردم و گفتم کمتر میخوریم. بیشتر میریم خونه دایی. وقتی هم که آقامون برگشت و رفت پیش خانم بزرگ ما هم دنبالش میریم. یعنی میخوای آویزون یکی دیگه بشیم چکاوک؟ بد نشه برامون. نه بابا. او ندیدی چه عمارت بزرگی داشتن. از اون همه عمارت یه اتاق واسه من و تو بسته. بعدم الان مجبوریم. تا وقتی منوچهر و سردار نیومدن میتونیم سر خود کارامونو پیش ببریم. اگه اون 2 بیان دیگه اجازمون دست خودمون نیست و محاله بذارن دنبال آقا بریم. زهرا مغموم‌تر از قبل نگام کرد و گفت چی بگم؟ عقل من به جای قد نمیده. اصلا هر چی تو بگی. آفرین دختر خوب. پس پاشو بریم خونه که کلی کار داریم. راستی چکاوک. یادم رفت بهت بگم. صندایی گفت شب بریم پیشش. خندیدم و گفتم چه عالی. ناهارمونم میپزیم میریم پیششون. اون روز بعد از خالی کردن وسیله ها تو انبار خونه سری ناهاری دست و پا کردم و رفتیم خونه دایی. سر سفره ناهار بودن که رسیدیم. مادر زنش راضیه خانومم بود. تا ما رو دید لبش هستم شکفت. به به ببین کیا اومدن. نور چشمیا. یادگاریای زبیده جان. اشاره زد کنارش جا گرفتیم. نگاه خریدارانش رو به زهرا انداخت و گفت ماشاءالله چه قد و بالایی داری تو دختر. زهرا لپاش گل انداخت و من شستم خبردار شد که لابد زهرا رو میخوام برای برادر زن دایی لقمه بگیرن. زنش سر زار رفته بود و یه بچه 1 ساله رو دستش مونده بود. دستم رو روی زانوی راضیه خانم گذاشتم و گفتم آش پشت پای داداشم به دستتون رسید؟ چشمشو از زهرا گرفت و به من لبخند زد. بله رسید. انشالله به سلامت برن و برگردن. و وقتی اومدن شما 2 رو جای خوب شوهر بدن. سرمو انداختم پایین و گفتم هرچی خدا بخواد راضیه خانم. دایی اخمالود انگار از ماجرا خبر داشت گفت بچه‌های آبجیم رو سرم جا دارن راضیه خانم. شوهر چیه؟ خدا سایه شما رو کم نکنه از سرشون آقا مرتضی. راستی از پدرشون چه خبر؟ صندایی گفت امروز رد شد تا یه جاهایی زدن. ظاهرا نزدیک آرامگاه بوده. دایی با شنیدن اسم آرامگاه رو به زندایی گفت فاطمه امروز پنجشنبه است. زندایی با علامت سر بهش جواب داد ای بابا پس چطور یادم رفت. آرامگاه هم نرفتم. اینو گفت و دست از خوردنش کشید و به من نگاه کرد. قبل شسته شده بود. آره دایی جان روش گلم گذاشته بودن. فکر کردم شما رفتید. یه دفعه قاشق چنگالو ول کرد و بلند شد و به سمت کتش خیز برداشت. آخه چطور یادم رفت که امروز پنجشنبه است. صندایی با شنیدن حرفای بین من و دایی گفت پناه بر خدا. یعنی میشه پیدا بشه؟ دایی تیز از خونه بیرون زد و راضیه خانم آه کشید. آقا سهراب واقعا مرد خوبی بود. خیلی زن و بچه‌شو دوست داشت. چقدر به شما احترام میذاشت فاطمه. یادته؟ آره مادر. مگه میشه یادم بره؟ مثل خواهر برادرم بودن. راضیه خانم آهی کشید و گفت بیچاره ها با چه بدبختی زندگی کردن تا خونه‌شون آماده شد. اما براشون اومد نداشت. زبیده تفلک زاتوریه کرد و از دنیا رفت. هوشمند حرفش صندایی ادامه داد و گفت 1 سال سیل اومد تمام اسباب اساسیه‌شون رو برد. دوباره از نو با کمک مردم یه جای دیگه ساکن شدن. اصلا از همون سیل و سرمایه اون سال این زن بیچاره مریض شد و اونقدر این مریضیشو تو خودش ریخت و دم نزد تا آخر تموم جونشو گرفت. به دلم افتاده سهراب خان پیدا میشه. امشب چند تا بشقاب پلو بپزم بدم بیرون. هم برای زبیده خدا بیامرز هم برای پدرت. صندوقی ظرفا رو گرفت و برد لب حوض و زهرا رو فرستاد تا از انبار برنج بیاره. منم رفتم سراغ مرغا 2 رو برای شب آماده کنیم. تا اذان مغرب بشه تمام غذا پخته و پخش شده بودن. ظرفا رو نشسته بودیم که دایی از در وارد شد. پکر بود و من فهمیدم آقام پیدا نشده.
اما در اوج ناامیدی بازم پرسیدم: دایی جان، خوش خبر باشی. نیستم دایی، پیداش نکردم. ولی از اهالی پرسجو کردم. بعضیا یه غریبه رو با ریش بلند و موهای ژولیده دیدن که سر خاک مادرت نشسته بوده و گریه میکرده. خودشه دایی، چی کار کنیم گیر بیفته؟ دایی تفلک دست از با دراز سر نشست روی سکو و راضیه خانوم دست از قرآن خوندن برداشت و گفت: اگه اونقدر حواسش جمعه که میدونه قبر زنش کجاست، چرا اونقدر حواس نداره که بیاد خونه؟ دایی کلافه گفت: لابد نمیخواد دیگه. زهرا از توی مطبخ اومد بیرون و کنارم نشست. یعنی آقا مریض نیست؟ نمیدونم دایی جان، ولی به جان شما 2 دست گل قسم اگه سالم باشه و غیب شده باشه نمیذارم روی شما رو ببینه. کت بسته پاسمون میارم میبرمش. آخه به چه حقی 1 سال شما رو چشم انتظار گذاشته و زندگی و بچه‌هاشو ول کرده به امون خدا و رفته. زندایی نگاهی به دایی انداخت. آخه پاسبون که نمیاد پدر بچه‌ها رو ببره. اونم به جرم این که نیومده به بچه‌هاش سر بزنه. خودش صاحب اختیار بچه‌هاست. اگرم پاسبون بیاری میگه کاری داشتم مدتی نبودم. دستگیرش که نمیکنه. دایی سرشو تکون داد و چای رو از دست زهرا گرفت. میدونم خانم، اون لحاف منو بنداز تو اتاق که خیلی خستم. گفتم: دایی جان، از فردا منم دنبالتون میام. حرفم تموم نشده که داییم گفت: خانم بزرگ پیغام فرستاده، فردا با نوش میان. صدایی نذاش من حرفی بزنم و یکی محکم زد روی لپش: خاک عالم، میان بمونن مرتضی؟ نه خانم، میان دنبال سهراب. صبح با دخترا برید خونه رو مرتب کنید. زهرا دست باچه شد: دایی، اگه بیان آقامو با خودشون میبرن؟ آره دایی، میان میبرن. زندایی که مشخص بود حسابی دست باچه شده گفت: چکاوک جان، تو سر کار نمیری؟ نه، اومدم بیرون. دایی چای رو کنار زد: چطور اومدی بیرون؟ این همه مدت بهت میگفتم بیا، میگفتی نمیشه و نمی اومدی. بعد یهو چی شد که در اومدی؟ چیزی بهت گفتن؟ بیرونت کردن؟ نه دایی جان، میخوام تا جایی که میشه تلاش کنم تا پدرمو پیدا کنیم و به زندگی برش گردونیم. همه ساکت شدن. راضیه خانم زیر لب صلواتی فرستاد و بعد از تموم شدن فاتحه خونی به روی دایی لبخند زد: آقا مرتضی، فکر کنم دیگه وقتشه این بچه‌ها رو به آقاشون برسونی. دایی کلافه از سر جاش بلند شد. پشت به ما رو به پنجره ایستاد و همون جور که بیرونو میدید گفت: آخه چرا تا قبرستون اومده و خونه نیومده؟ زندایی سفره شامو برای دایی پهن کرد. دلم گواهی میده تا آخر ما خبرای خوبی میاد. دایی آهی کشید و بعد از خوردن شام به اتاقشون رفت برای استراحت. من و زهرا هم بقیه لافت و شکر رو پهن کردیم و کنار راضیه خانم دراز کشیدیم که راضیه خانم یهو گفت: زهرا جون دخترم، چند سالته؟ 17 سال راضیه خانم. خب به سلامتی. خاطرخواه نداری؟ من به جای زهرا جواب دادم: نداره راضیه خانم، دیگه بخوابیم که دیر شده، صبح کلی کار داریم. غلطی زدم و روی پهلو خوابیدم که راضیه خانم دست برداره، اما اون تازه افتاده بود رو دور پرچونگی. تو چی چکاوک جان؟ منم ندارم، اصلا کی ما رو دیده که خاطرمونو بخواد؟ اگه بخواد چی میشه؟ به دایی میگیم یه مشت بکاره پای چشمش. خنده احمقانه‌ای کرد. حالا شاید قصدش خیر بود. زهرا دید من دارم جوش میارم، به حرف اومد: اگرم خیر باشه به داییمون میگه، اختیار ما دست اونه. زهرا که اینو گفت کمی بعد صدای خروپ و فرازی خانم بلند شد. زمزمه وار رو به زهرا کردم: دل به دلش نده دختر، برا پسرش زن میخواد. تو تاریک و روشن اتاق چشمای وحشت زده زهرا رو دید. دایی بفهمه خون به پا میکنه. گفتم: اینا زن نمیخوان که، پرستار واسه نوشون میخوان، کلفت برا پسرشون میخوان. زهرا آروم دستشو به طرفم دراز کرد: آبجی جون، هرس نخور، اینقدر هم بیکس و کار نیستیم. دایی پشتمونه. کلافه گفتم: کم بدبختی داریم، اینم هی زیر گوش ما ورور میکنه. شانس آورد خوابش برد، وگرنه یکی بارش میکردم تا حساب کار دستش بیاد. صدای خروپ و فرازی خانم منو وادار به سکوت کرد و دیگه چیزی نگفتم و با 1000 فکر و خیال به خواب رفتم. صبح خروس خون بود که با زهرا راهی خونمون شدیم و هر دو افتادیم به جون خونه و آب و جارو کردیم و حسابی برق انداختیمش. لحاف و شکر رو روکش جدید کشیدیم و تو اتاقا مرتب گذاشتیم. زهرا به خونه دایی برگشت و من موندم تا از مهمونا پذیرایی کنم. نهار مرغ و پلویی بار گذاشتم و برای کم شدن دلشوره‌هام شروع کردم به راه رفتن. کمی هم سبزی از باغچه کنار حیاط چیدم و میوه‌هارم شستم و همه رو آماده گذاشتم.
نزدیکای اذان ظهر بود که از اون طرف پرچین یکی صدام کرد. برگشتم و خانم بزرگ و همراه با مرد جوانی دیدم. دستشو باز کرد و من به استقبالش رفتم. منو به خودش فشار داد و دستی به موهام کشید و همونطور که بوسه‌ای به سرم میزد گفت: دلم واسط یه ذره شده بود دختر. با لبخند گفتم: خوش اومدید. بفرمایید. بریم تو دخترم. اما دیگه از کنارم جم نمیخوری. و دستمو گرفت و دوتایی به سمت سکوی خونه حرکت کردیم. به محض اینکه نشستن گفتم: دایی شما رو دید؟ بله عزیزم. الان است که پیداش بشه. پس بفرمایید نفسی تازه کنی تا براتون چای بیارم. اما خانم بزرگ دستمو گرفت و گفت: فعلا بشین، بعد چایی میاری میخوریم. وقت برا خوردن هست. زیر چشمی نگاش میکردم. همونطور که میشست و تکه میداد با چشماش دور تا دور خونه رو از نظر گذرون. مرد جوون اما برعکس خانم بزرگ که با عشق با چشمایی که برق میزد به در و دیوار خونمون نگاه میکرد، اخماش حسابی تو هم بود. سبد میوه‌ای که آماده کرده بودم و سری جلوشون گذاشتم و بشقاب و چاقو رو هم گذاشتم و آروم گفتم: بفرمایید چیزی بخورید. تو راه بودید، خسته شدید. خانم بزرگ با ذوق و شوق نگام کرد. چقدر دلم میخواست این خونه رو ببینم. خدا مادرتو رحمت کنه. بعد از فوتش سهراب نذاشت به اینجا نزدیک شیم. گفتم: نمیخوام به قدیما فکر کنم. بعد از مرگ مادرم ما هم یتیم شدیم، هم صغیر. دیگه تموم شد دخترم. محاله بذارم یه روز دیگه سختی بکشید. چه سهراب با ما بیاد چه نیاد شما رو به امارت میبرم. و بعد به سمت همون مرد برگشت و گفت: محمود جان، گفتی خونه‌شون آماده شده؟ بله مادر بزرگ. همه چیز آماده است واسه اومدنشون. خانم بزرگ لبخند به لب با شادی به سمتم برگشت. دیدی مادر؟ پسرموتم تایید کرد. همه با هم برمیگردیم امارت. اینا رو گفت و با ذوق لیوان چای رو به دهنش نزدیک کرد. دنبال آماده کردن سروسات سفره نهار رفتم توی مطبخ. ظرف و لیوان و بشقابو توی سینی چیدم و دیگ رو هم گذاشتم کنارش. که همون موقع دایی مرتضی رسید و با خانم بزرگ و محمود سلام علیک و احوالپرسی گرمی کرد. خانم بزرگ همونطور که نشسته بود گفت: خوش خبر باشی آقا مرتضی. هستم خانم بزرگ. توی کلبه کوچیک وسط جنگل تک و تنها داره زندگی میکنه. خانم بزرگ نگاهش رنگ غم گرفت. الهی مادرش بمیره. نگاهی به دایی انداختم و با تردید گفتم: دایی، یعنی میگید سالمه؟ فکر نمی کنم دایی جان. آخه کدوم آدم عاقلی 1 سال اینجوری زندگی میکنه؟ خانم بزرگ میونه حرف دایی اومد. نگران نباشید. سپردم یه طبیب کاربلد برای مداوای حالش بیاد امارت. هر چقدرم هزینش بشه مهم نیست. خیر ببینید خانم بزرگ. بعد از ظهر با چند نفر قرار گذاشتیم بریم و کارو یه سره کنیم. حرف دایی تموم نشده محمود لب باز کرد. ممنون. از اینجا به بعد خودمون حواسمون هست. دایی با تعجب نگاش کرد. چجوری؟ هیچی. 1-2 ساعت دیگه چند نفر از رشت میان اینجا. دست و پاشو میبندیم و میبریمش امارت. رو کردم به محمود. باهاش حرف بزنید شاید خودش باهاتون بیاد. پوزخندی زد و با تمسخر به خانم بزرگ رو کرد. این بود اون درایتی که ازش تعریف میکردید؟ خانم بزرگ چشخوره‌ای بهش رفت. دلنگران پدرش پسرم. این مسائل شوخی بردار نیست خانم بزرگ. پای احساسات بیاد وسط برای همیشه گمش کردیم. به خودمون میاییم و میبینیم جنازه‌ش رو دستمون مونده. حس خیلی بدی داشتم نسبت به رفتارش. احساس میکردم حسابی سنگ رو یخ شدم. حالم بد شده بود. به دایی نگاه کردم، دیدم چیزی نمیگه. زیر لب عذرخواهی کردم و به سمت آشپزخونه رفتم. و در حالی که سعی میکردم بغض نکنم، بساط ناهار رو جمع کردم و ظرفا رو شستم. دایی و محمود رفتن جنگل تا قبل از تاریکی آقامو بگیرن و خانم بزرگ نشست لبه ایوون. حلوای گردویی پختم و با چای گذاشتم کنارش و رفتم دنبال زهرا و صندایی. خانم بزرگ زهرا رو که از دور دید، گل از گلش شکفت. پاتون کرد سمتش و اونو هم مثل من در آغوش گرفت. به خدا دیگه نمیذارم ازم جدا شید. با مادرت خدا بیامرز مو نمیزنی دختر. صندایی خندید و گفت: عشق مرتضی به اینه که دلش برا خواهر خدا بیامرزش تنگ میشه، زهرا رو میاره خونمون و با هم اختلاط میکنن. میگه زهرا رو که میبینم انگار زبیده رو دیدم. خانم بزرگ چشم ابروی اومد و فکر نکنید خوبیای شما یادمون میره. شما این بچه‌ها رو به اینجا رسوندید. در عمارت ما به روی شما همیشه بازه. صندایی زیر لب تشکری کرد. دست شما در نکنه خانم بزرگ. حالا روستا هستید یا رشت؟ چی بگم؟ در رفت و آمدیم. روستا زمستونای سختی داره. آقا بزرگ و مسعود موندن اونجا و ما نقل مکان کردیم رشت. صندایی گفت: به سلامتی.
آقا بزرگ خبر دارن سهراب خان پیدا شدن؟ بله، بهشون پیغام دادم. خدا بخواد همین ماه برمیگرده میاد. صندوقی خوشحال دستشو رو به آسمون گرفت. انشاءالله امسال سر سال نو همه با هم دور یه سفره باشید. خانم بزرگم دستشو کرد رو به آسمون. پناه بر خدا. الهی آمین. تا غروب گل گفتیم و گل شنفتیم. خانم بزرگ از پسر عموها و پسر عمه ها گفت و اینکه همه نوه‌هاش پسرن و چقدر خوشحاله که ما دوتا رو داره. از عمو رسول گفت. از زن عمو طاهره که چند سالی مریض احواله و کمتر میتونه پاشو از اتاق بیرون بذاره. عمو عیسی که سرش تو کتاب و درسه و زنش اشرف که اوقات تنهاییشو پر میکنه. گفت تا اذان مغربو بگن. اما دقیقاً همزمان با اذان مغرب بود که یه توپ از تفنگ در رفت. وقتی اینطور میشد یعنی خبری بود و همه باید میرفتیم به سمت میدون اصلی روستا. ما هم سریع همگی بلند شدیم تا ببینیم خبر چیه. جارچی همینجور صدا میکرد و جمعیت دسته به دسته می اومدن. وقتی رسیدیم اونجا از دایی مرتضی خواست تا بیاد بالا و خبر رو به بقیه بگه. دایی گلویی صاف کرد. همه ی اهل روستا منو میشناسید. همتون میدونین یه دونه خواهرم که بعد از مرگ پدر و مادرم به دندون کشیده بودم از دستم رفت. شوهرش هم ناپدید شد. 1 سالی میشه که از سهراب خان خبری نداشتیم. تا اینکه امروز به لطف خدا و دعای شما و کمک جوانای محل سهراب خان پیدا شده. صحیح و سالم تحویل برادرزادش محمود دادیم و با امید خدا برای معالجه میبرنش رشت. ولوله‌ای توی جمعیت افتاد. بعضیا از خوشحالی و بعضیا از حسادت. اما من و زهرا بی توجه به همه فقط دست همو میفشردیم و اشک شوق میریختیم. اشک شوق واسه اینکه یه قدم به خانواده دار شدن نزدیک شده بودیم و از این بابت تو پوست خودمون نبودیم. نمیدونم با چه سرعتی ساک بستیم و آماده دم در ایستادیم تا همراه خانم بزرگ به عمارت بریم. عمارتی که مطمئن بودم قراره برامون شادی و آرامش برمقام بیاره. هوا تاریک بود و سکوت محض و جز صدای چرخهای درشکه و سم اسبا هیچ چیزی نمیشنیدیم. خانم بزرگ رو برومون نشسته بود و به افق خیره شده بود. با خوشحالی صداش کردم و نگاه از بیرون گرفت و به سمت من داد. جانم دخترم. یعنی آقام خوب میشه؟ پس چی دخترم؟ کلی برنامه دارم براتون. هر دوتاتونو بهترین جا شوهر میدم و یه زندگی میسازم که بقیه حسرتشو بخورن. فقط صبر کن و ببین. این جملاتو با امیدواری ادا میکرد و من بیشتر از قبل پشیمان میآوردم. خانم بزرگ چیزی داشت که منو مسحور خودش میکرد. تحکم کلامش همراه با وجنات و نوع لباس پوشیدنش ازش زنی ساخته بود در ذهن من قوی و با صلابت. زنی که میدونستیم مدیر و مدبر. برا همینم تا برسیم لبخند از لبم کنار نرفت. من به اون زن ایمان پیدا کرده بودم. بیشتر به خاطر اینکه مجبور نبودم برای پول خودمو به حراج بذارم. روح مادرم در اعصاب نبود و من میتونستم با فراموش کردن گذشته یه زندگی خوب و تجربه کنم. تیغ آفتاب هنوز خوب بالا نیومده بود که رسیدیم. من و زهرا رو به یه ساختمون کنار ساختمون اصلی هدایت کردن و یه اتاق بهمون دادن. تو اتاقمون 2 تخت چوبی قرار داشت و پنجره بزرگی که رو به باغ باز میشد. حالی برای کنجکاوی نداشتیم و همونجا از فرط خستگی بیهوش شدیم. آفتاب تند و تیز افتاده بود تو صورتمون و ما درست سر ظهر بود که از خواب بیدار شدیم. زهرا که شقوسی به تنش داد و گفت صبح بخیر شایسته خانم. خندیدم و گفتم صبح شما هم بخیر. به زندگی جدید خوش اومدی خانم. دستشو زیر سرش گذاشت و رو به پهلو شد. میگم چکاوک، به نظرت میشه آقا رو دید؟ نمیدونم، اما فکر خوبیه. پاشو دست رومونو بشوریم، شاید تونستیم بریم پیشش. یالا. جلدی پریدیم توی حیاط و تو حوض بزرگ صورتمونو شستیم. کمی هم از سر شوق به سمت همدیگه آب پرتاب کردیم و از یه نفر سراغ خانم بزرگو گرفتیم. ما رو به اتاق بزرگی راهنمایی کردن. همون اتاقی که دفعه قبل رفته بودن. خانم بزرگ با زنی جوان‌تر از خودش رو به پنجره نشسته بود و چای می‌خوردن. ما رو که دیدن حرفشون رو قطع کردن و تعارف کردن بشینیم همونجا. روی صندلی‌های سلطنتی چوبی جایی نزدیک به خانم بزرگ نشستیم. ما رو به زن نشون داد. چکاوک و زهرا 2 دختر عزیز من. زن سر و وضع ما رو از بالا تا پایین برانداز کرد و گفت کوچیکه چقدر شبیه به مادرشه. خانم بزرگ با افتخار پا رو پا انداخت و حرفش رو کامل کرد. و بزرگه مو نمیزنه با سهراب. زنی که کنارش نشسته بود و بعدها فهمیدم اسمش اشرفه گفت حالا چی کارشون میکنید؟ معلومه پیش خودم هستن. نمیذارم از فهلوم جون بخورن. آقا بزرگ کی میاد؟ خبر داره؟ گفتم بهش بگن سهراب پیدا شده.
چشمشون روشن. چشم شما هم روشن خانم بزرگ. طاهره خبر داره؟ نه، اما کم کم اونم میفهمه. اشرف شایش خیره شد و دیگه ادامه نداد که خانم بزرگ گفت دختران کارم داشتی تا اینجا اومدید؟ گفتم میخوایم بریم دیدن آقام. چای توی گلوی هر دو پرید و اول به هم و بعد من نگاه کردن. خانم بزرگ اما با احتیاط گفت ولی فکر نکنم زیاد حال مساعدی داشته باشه دخترم. با این حرفشون یهو شور به دلم افتاد و گفتم چطور مگه؟ منتظریم طبیب بیاد و ببینتش. یعنی اصلا از دورم نمیشه دیدش؟ زهرا با صدای بغض‌آلودی در ادامه حرف من گفت ولی ما دلمون تنگ شده. خانم بزرگ بدون اینکه اثری از متأثر شدن نشون بده با جدیت رو کرد به ما. اگه میخواید خوب بشه باید این احساسات رو کنار بذارید. طبیب اجازه بده میرید به دیدنش. هر دو متعجب از جدیت خانم بزرگ به هم نیم نگاهی کردیم و من برای ادامه دار نشدن موضوع دست زهرا رو گرفتم و با اجازه خانم بزرگ به سمت اتاقمون راه افتادیم. و دقیقاً از همونجا بود که من فهمیدم این عمارت اصلاً شوخی بردار نیست و ما باید تو رفتارمون تجدید نظر کنیم. از پشت پنجره اتاقمون چشمم به حیاط و گوشم به صدای پرنده ها بود که دایی از در وارد شد. با دیدنش زهرا کیفور از اتاق خارج شد و خودشو به دایی رسوند و تو بغلش جا گرفت. دایی سرش رو بوسید و همراه زهرا به اتاق ما اومد. دایی به محض ورودش به اتاق نگاهی دور و بر انداخت. چه اتاق خوبی بهتون دادن. گفتم اما فکر کنم قرار حسابی حوصلمون اینجا سر بره. خب این که راه داره. بگید براتون دار قالی بیارن. قالی با فای خوبی هستید. زهرا با ذوق نگاش کرد. فکر بدی نیست. نظرت چیه چکاوک؟ منی که به پول در آوردنای بی حساب و کتاب عادت داشتم، مثل کسی که اعتیاد داره و مواد بهش دیر رسیده باشه، آروم گفتم قالی رو بفروشیم مگه چقدر دستمونو میگیره؟ دایی با تعجب نگام کرد. مگه پول میخواید؟ وا، چی میگی آبجی چکاوک؟ پس اندازمون هنوز دست نخورده. خرجمون چقدره مگه؟ کلافه به سمت پنجره رفتم و گفتم نمیدونم. یکم دلم شور میزنه. چرا نذاشتن آقا رو ببینیم؟ دایی اومد سمتم. کسی چیزی گفته دایی؟ زهرا به جای من جواب داد. نه دایی جون. فقط گفتن تا خوب نشده نمیشه برید پیشش. اما من مثل زهرا نمیتونستم فکر کنم. من حس میکنم یه چیزی تو این عمارت درست نیست دایی. همه به طرز عجیب و غریبی با ما خوبن و این به نظر من اصلا با عقل جور در نمیاد. دایی بی تفاوت روی صندلی نشست. هر جای دیدید بهتون سخت میگیرن یه پیغام بفرستین خودم میام میبرمتون روستا. به جهنم که خانم بزرگ و آقا بزرگ چی میگن یا چی کار میکنن. با این حرف دایی کمی دلگرم شدم و واسه این که از نگرانیاش کم کنم گفتم حالا به این شوری که شما میگیدم نیست. بیچاره ها چیزی نگفتن. البته من فقط زنم و اشرف و تا الان دیدم. دایی سری تکون داد و به سمت در رفت. نگران نباشید دایی. گفتم راستی از پسرا خبری نشده؟ نه، فکر نمی کنم هنوز رسیده باشن. زهرا با نگرانی گفت خدا کنه اونجا لااقل از لاتبازیاشون دست بردارن و آدم بشن. دایی نوچی کرد و گلایه وار ادامه داد. حالا دلواپسی اون دوتا پدر سوخته رو هم به من اضافه نکن دایی جون. دست دایی رو به گرمی فشار دادم. زهرا به عادت قدیمی روی پنجه ایستاد و صورتش رو بوسید و آروم گفت چشم دایی جون، ببخشید. همونطور که دایی تو آسونه‌ای در ایستاده بود گفتم دایی بازم بیا یا بازم دایی بیا. باشه دخترم. فعلا خدافظ. کلاهش رو روی سرش مرتب کرد و از در خارج شد. دست زهرا رو گرفتم و بردم پشت پنجره و گفتم به نظرت پدر کجای این عمارته؟ تو کدوم ساختمون یا اتاق نگهش داشتن؟ نمیدونم آبجی. اینجا همش اتاقه. حتی صدایی هم از هیچ جا شنیده نمیشه که آدم بتونه حدس بزنه. اصلا این عمارت زیادی بزرگه. مگه چند نفر توش زندگی میکنن؟ زهرا همچنان حرف میزد و نظر میداد و من از تصور این که پدرم در یک قدمی ما بود لبخند به لبم اومده بود. واسه همین گفتم قربون اون صورت ماهش و چشمای سبزش بشم. دلم واسش یه ذره شده زهرا. واسه خنده هاش. واسه ناز خریدناش. زهرا با ناراحتی گفت کاش مادر نمی‌مرد چکاوک. زیر لب گفتم ای کاش. همون لحظه با صدای تقی که به در خورد هر دو از جا پریدیم. زنی سبز رو وارد اتاق شد و خودش رو عذرا معرفی کرد و گفت از این به بعد خدمتکار من و زهراست. زیر چشمی با زهرا نگاهی رد و بدل کردیم که چه حرفا ما و خدمتکار. اما سری خودم رو جمع جور کردم و گفتم ممنون عذرا.
میتونی بری. موقع رفتن تو آسونه در برگشت. خانم چیزی خواستید صدام کنید. من همین اطرافم. گفتم فقط کمی گرسنمونه. بفرمایید پایین تو سالن ناهارخوری تا واسهتون سفره پهن کنیم. اسرا رفت و زهرا با ذوق جیغ کوتاهی کشید و همونطور که دستش آورده بود بالا و تو هم قفل کرده بود میگفت وای آبجی ما هم خانوم شدیم. و ریز ریز ذوق میکرد. آروم به بازوش زد. یواش دختر، میگن اینو ندید بدیدن. از اومدن ما به عمارت پدر بزرگمون 5 روزی گذشته بود. 5 روزی که حسابی دلچسب بود و سرشار از رفاه. اما ته دل من و گوشه ذهنم مدام نگران چیزی بود. چیزی که نمیدونستم چیه. یادم روز 6 بود که اسرا برامون معلم گلدوزی آورد. خانمای خانواده همگی در گلدوزی خواسته شهر بودن و باید ما هم یاد بگیریم. 2 روز بعد یه زن جوون آورد تا لباس پوشیدن یادمون بده و در باقی ایام روز به ما آداب غذا خوردن رو یاد میدادن. انگار کسی قصد داشت با عجله ما رو برای یه مسابقه آماده کنه. مسابقه این که کی از همه خانومتر و هنرمندتره. 20 روزی گذشته بود و ما خبری از پدرمون نداشتیم. حتی یه بارم خانم بزرگ تو این مدت به ما سر نزده بود و من اون روز دیگه از اون همه آموزش و معلم و چه خسته و گفته به سمت عمارت خانم بزرگ حرکت کردم. سایه‌ای پشت پنجره اتاقش ایستاده بود. حاضرم قسم بخورم که به لحاظ هیکل و قیافه خودش بود. اما تا خواستیم وارد بشیم خدمتکار جلومون سبز شد. کجا خانم جان؟ اومدیم بریم مادر بزرگمون رو ببینیم. بی‌ادبی خانم جان. منو ببخشید. اما ایشون نیستن. برگشتم به پنجره نگاه کردم و با غیظ گفتم الان که پشت پنجره بودن. نه خانم جان. روم سیاه. اشتباه میکنید. از صبح از عمارت زدم بیرون جایی کار داشتن. با هر زندونایی چفت شدم و از هم باز کردم و گفتم اما من مطمئنم دیدمش. زهرا دید اوضاع جالب نیست دستمو کشید و با خودش برد و ما دیگه خانم بزرگو ندیدیم. 1 ماهی گذشته بود و ما کماکان موفق به دیدار پدر نشده بودیم. علاوه بر اون با ورودمون به اون عمارت بزرگ همه ی علاقه‌ای که خانم بزرگ ازش دم میزد به یک بار نیست و نابود شده بود و اون زن علاقه‌ای به ملاقات با ما نشون نمیداد. زنم و اشرف رو هم دیگه ندیدیم. در عوض یه روز درست به اواخر زمستون بود که کاروانی از در وارد شد. کاروانی که حامل زنم و طاهره پدر بزرگ و چند مرد دیگه بود که ما هیچ کدوم رو شخصا ندیدیم و فقط خبرش رو شنیدیم. با اومدن طاهره خبر آوردن عمو رسولم اومده. نمیدونم کجا بود و چرا زن و شوهر از هم جدا بودن. فقط با کمک کاروان متوجه شده بودم که بالاخره عمارت از اون حالت کسالت بارش خارج شده. خانم بزرگ دیگه تو اتاق نبود. تا فهمید شوهرش اومده دوید رفت تو حیاط استقبالش و شروع کرد به دستور دادن به خدمه برای مهیا کردن سفره رنگین غذا و دستور داد تمام حیاط عمارت به اون بزرگی رو آب و جارو کنن. من و زهرا هم خواستیم از اتاقمون بیرون بریم و خودمون رو با آقا بزرگ برسونیم که در باز شد و خانم بزرگ برای اولین بار بعد از اومدنمون به عمارت قدم به اتاق ما گذاشت. نگاهی به در و دیوارش کرد و آهی کشید. سهراب میتونست الان با زن و بچه‌هاش اینجا زندگی کنه. البته اگه مادرتون نمیذاش بره. متعجب نگاش کردم و منتظر شدم ادامه بده که گفت ولش کنید. پاشید یه لباس درست بپوشید بریم پیش آقا بزرگ. انگار بعد از مدت‌ها برگشتن آقا بزرگ خانم بزرگو برده بود تو هوسته قدیمیش و این برای من یه چیز عجیب و یه معما بود تو ذهنم. چشماش به چشمام که داشتم مشکوک نگاش می‌کردم خورد و لبخند تصنعی زد. شاید یه خواستگار درخور براتون پیدا کردم. کسی که در شأن خانواده ما باشه. اینو گفت و از در خارج شد. زهرا بالا پای گل انداخته رفت تو فکر و خیال. آبجی به نظرت کی پیدا میشه که از ما خواستگاری کنه؟ اصلا کسی حاضر هست با پیش بذاره؟ گفتم به روی خانم جون قسم یه چیزی اینجا درست نیست. من مطمئنم یه جای کار میلنگه. اصلا کی ما رو دیده که بخواد بیاد خواستگاریمون؟ نمیشه که خانم بزرگ خودش بره در خونه ها رو بزنه بگه ما 2 دختر تو خونه داریم بیاید ببریدشون. زهرا بلند شده اومد سمتم. ای بابا چرا اینقدر سخت میگیری آبجی؟ اینا نیست خواهر من. فعلا گوله هیچ حرف و کارشون رو نخور تا سر از کارشون در بیاریم. زهرا بی تفاوت به حرفم سرخوش رفت سراغ لباساشو. هر چی باشه بازم فامیلمونن. اما من اصلا نمیتونستم شبیه زهرا فکر کنم. واسه همین زیر لب گفتم از فردا دیگه دست روی دست نمیذارم. باید جای آقا جان رو پیدا کنم. بالاخره یه جایی توی همین عمارت دیگه. زهرا متعجب برگشت سمتم. مگه ندیدی چی گفتن چکاوک؟ هی وای زهرا
آخه چقدر مطیع و سر بزیری. نمیبینی این زن چقدر رو عوض میکنه؟ دیگه دل به دلش نمیدی یا؟ مخصوصا که قیافت شبیه مادره و میترسم یه بلایی سرت بیاره. زهرا اما لابلای لباسایی که از روزی که اومده بودیم هی به تعدادشون اضافه میشد دنبال لباس مورد نظرش میگشت. آخرم یه پیراهن قرمز واسه خودش برداشت و یه پیراهن سبز واسه من و گرفت جلوم و گفت این به رنگ چشمات خیلی میاد آبجی. بی حوصله از دستش کشیدم و گفتم چقدر تو بی خیالی دختر. ای بابا من بی خیال نیستم. اونی که باید آروم بگیره تویی. میدونم 1 سال مسئولیت این زندگی روی دوش تو بوده و نگران همه ما بودی. اما الان فکر میکنم بهتر از اون نقش قدیمی بیرون بیای چکاوک. یکم به فکر خودت باش. دیگه فکر کن دختر خونه ای و واسه خودت خانومی کن. به اینجای حرفش که رسید چشماش پر از اشک شد. میدونی چیه چکاوک؟ دیگه مادر مریض نیست که بار خونه رو دوش تو باشه. دیگه آقا جون مجنون نیست که بخوای جواب در همسایه رو بدی و گردن کج کنی. دیگه تو مسئولیتی نداری. تموم شد و رفت خواهر من. بهتره حالا به فکر زندگی خودت باشی. دل مرده و غمگین با صدایی که از بغض میلرزید گفتم آقا جانو پیدا نکنم حس میکنم غریبم. خیلی خوب حالا. پاشو این لباسو بپوش بریم پدر بزرگمون رو ببینیم. میگم به نظرت عجیب نیست که هیچ کسی از اون برای ما نگفته؟ نه. چه عجیبی زهرا. لابد بد اخلاق و زورگوه. وگرنه پسرش رو آق نمیکرد. تا 17 سال آزگار با زن و بچه‌های قد و نیم قدش از این بیغوله به اون بیغوله نقل مکان کنن. آقا جان رو همینا مجنون کردن. زهرا اومد کنارم نشست. نگران نباش آبجی. همونجور که مجنونش کردن حالا هم خوبش میکنن. حالا بشین و ببین. یه روز میفرستن دنبالمون میگن بیاین که آقا جانتون حالش خوب شده. همون آقا جانی که جامون روی زانوهاش بود. همونی که اخ میکرد بند دلمون پاره میشد. همونی که عاشق مادرمون بود. سعی کردم جلوی ریختن اشکمو بگیرم و گفتم خیلی خوب باشه دیگه. دلمو خون کردی. روز خون خوبی میشی یا؟ مستانه خندید. اتفاقا چند تایی پیشنهاد داشتم. بعد سینه سپر کرد و با حالت مسخره‌ای گفت از دربار برام پیغام دادم والده شاه برای مجالسش ذاکر میخواد. گفتن زهرا رو بفرستید بیاد. با این حرفش خنده جای بغض رو گرفت و به پهلوش زدم. آخ بلا نگیرتت زهرا. بس کن دیگه. الان میگن این دوتا چشون اینقدر رو انداختن. بعد از پوشیدن لباسای جدید و مرتب کردن خودمون دست همو گرفتیم و دوش هم به سمت اتاق آقا بزرگ حرکت کردیم. ظاهراً همه تو ناهارخوری جمع بودن و بوی کباب و قیمه و قرمه تمام ساختمونو برداشته بود. یکی دوغ می‌برد، یکی ماست می‌آورد. یکی سبزی دستش بود و خلاصه همه در رفت و آمد بودن. با ورود ما به ناهارخوری تمام سر و صداها خوابید. شاید نزدیک به 20 نفر آدم از بزرگ تا کوچیک دور تا دور سفره نشسته بودن. بالای سفره هم آقا بزرگ بود که با ابروهای گره کرده نگامون می‌کرد و پایین سفره هم خانم بزرگ که یهو خانم بزرگ گفت خانم ها آقایون معرفی میکنم. زهرا و چکاوک دخترای سهراب. قاشق از دست آقا بزرگ افتاد توی بشقاب. نگاهش روی من و زهرا ثابت موند و فضا کمی سنگین شد. نه لبخندی به لب کسی بود و نه انگار کسی منتظر ما. اما بالاخره بعد از چند ثانیه آقا بزرگ سکوتو شکست. بشقابشونو کنار من بذار. و هنوز حرف از دهنش خارج نشده سری برای ما جا باز شد و نشستیم همونجا. آقا بزرگ به یکی از خدمه‌ای که کنار اتاق ایستاده بود گفت واسهشون گوشت بذارید. جلومون به سرعت پر از پلو و خورش شد و آقا بزرگ نگاهشو به خانواده دوخت و گفت بفرمایید به غذا خوردنتون ادامه بدید. صدای قاشق چنگالایی که به بشقاب برخورد میکرد بالا رفت و از ناجور بودن جف کم شد. لیوان آب کنار دستمو برداشتم و بردم بالا که ازش بنوشم. اما همون لحظه در اتاق باز شد و مردی وارد شد. مردی که با دیدنش 4 ستون بدنم لرزید و هر دومون در یک لحظه نگاهمون به هم گره خورد و دنیا همونجا رو سر من آوار شد. آقا رسول بود. مشتری خونه زیور خانم. دستم شروع به لرزیدن کرد. زهرا حالمو دید و لیوانو از دستم گرفت. رسولم دست کمی از من نداشت. نگاهش رو به زنی که کنار خانم بزرگ نشسته بود انداخت. خانم بزرگ که دید نشستنش طولانی شده و نفسش به شماره افتاده به حرف اومد. چرا نمیشینی پسرم؟ بچه‌های برادر تو دیدی؟ دخترای سهرابن. رسول نشست ولی نگاه از من بر نمی داشت. تمام تنم یخ کرده بود. حالا باید چه غلطی میکردم؟ نه یه لقمه خوردم و نه یه لحظه چشم بالا آوردم.
فقط به سفره زل زده بودم و سعی می‌کردم به خودم مسلط باشم. حالا که منو شناخته بود باید به حرفای زیور خانم عمل می‌کردم که همیشه میگفت دیوار هاشا بلنده و میگفت مردایی که اونجا رفت و آمد دارن جرئت ندارن بگن که چی کار کردن و محاله که خودشونو لو بدن. همینجوری حرفای زیور خانم توی سرم میگشت و میگشت تا اینکه سفره جمع شد و صدای آقا بزرگ ما رو به خودمون آورد. میرم بخوابم. جمع کنید بساطتونو. نگاش کردم و تو دلم گفتم همین. عجب قوزه بالا قوزی. پدر بزرگمونم نمیخواست بدون ما کجا بودیم و چی کار میکنیم. اما اینجوری نمیشد. هیچ چیزی توی اون عمارت اونجوری که فکر میکردم پیش نمیرفت و من فکر میکنم همون باعث شد تا عزممو جذب کنه. تا دفعه بعدی همراه دایی برگردیم روستا. شب که همه جا تاریک شد زهرا رو گذاشتم کنار در و خودم رفتم گشتی توی حیاط بزنم. کمی تاریک بود و ترسناک، اما وقتی برای تلف کردن نداشتم. کمی چرخیدم و بالاخره درست در انتهای باغ به یه اتاق کوچیک گلندوز رسیدم. یه حسی بهم میگفت آقا جانم اونجاست. اومدم برم جلوتر که یهو کسی توی تاریکی زد و دستمو گرفت. ترسیده هینی کشیدم. زنی توی تاریکی ایستاده بود و مچ دست منو محکم چسبیده بود. با خودم گفتم فاتحت خونده است. زن دست به دهنش برد و گفت بیا اینور. ترسیده لب باز کردم و گفتم ببخشید، داشتم این اطراف چرخ میزدم. صدا شنیدم اومدم این طرفی. الان وقت خوبی نیست که بری اونجا. برای چی؟ فردا شب بیا. واسه چی؟ اشاره زد به اتاق ادامه داد. ببین چند نفر اونجان. بذار فردا بشه که همه مهمونی دعوتن. تو بهونه بیار که مریضی و نرو. با این حرفای زن تمام جونم و ترس برداشته بود. اما اون زن تنها سر نخم بود. برای همین به حرفش گوش کردم و یواشکی از کنار دیوار خودمو به اتاق رسوندم. زهرا از ترس پشت پنجره ایستاده بود و با دیدنم اشکش را افتاد. کجا بودی آبجی؟ گفتم الان یه نفر دیدتت. در رو سری بستم و گفتم زهرا یه اتاق پیدا کردم، حتما آقا جان اونجاست. با هیجان گفت آقا جانو پیدا کردی؟ آره آبجی، فردا شب میرم سراغش. ولی چکاوک، اگه آزاد بشه، اگه بره و دیگه پیداش نشه چی؟ گفتم از وقتی اومدیم 40 روز گذشته. تو یه بار دیدی که یه طبیب از این در بیا تو؟ اگه می اومد بالاخره من و تو میدیدیم. نمیدیدیم؟ با تردید جواب داد نه. گفتم تا الان دیدی دارویی دم نوشی؟ چه میدونم، شوربایی چیزی برای مریض درست کنن؟ اگه درست میکردن حداقل تو رفت و آمدا یه بار من یا تو میدیدیم. ما که 20 شاری پشت این پنجره ایستادیم، پس چرا هیچی نمیبینی؟ زهرا سرشو پایین انداخت و تو فکر فرو رفت و من ادامه دادم حتی اون عموزادمونم معلوم نیست بعد از پیدا شدن آقا جان کجا رفته. نگاه زهرا رنگ ترس به خودش گرفته بود. چی میخوای بگی؟ هیچی. یا آقا جان اینجا نیست یا یه چیزی هست که اینا به ما نمیگن. زهرا تو خودش جمع شد. من میترسم آبجی. کاش دایی بود. نه ترس زهرا جان. دایی رو همین دفعه توجیهش میکنم. شاید اصلاً آقا جان در خطر باشه. تو تا حالا دیدی کسی اینجا با دیدن ما لبخند بزنه؟ آره چکاوک، خانم بزرگ. نوچی کردم و گفتم اونم که همش الکی بود. دیدی که یه بار ما رو نخواست ببینه. زهرا، من احساس گروگان بودن و زندونی شدن دارم. فردا شب البته همه چیز معلوم میشه. زهرا اومد میون حرفم. اما فردا شب همگی خونه عمو عیسی هستیم. من نمیام زهرا. به همه بگو مریض بود. اگه اینجوریه منم نمیرم آبجی. تو برو که کسی شک نکنه تا من توی این ماجرا رو در بیارم. اما من نگرانتم. ولش کن آبجی. گفتم خب میخوان چی کارمون کنن؟ فوقش پرتمون کنن بیرون. به جهنم. میریم پیش دایی. اصلا میریم خونه خودمون. خیلی خوب، حالا چقدر زود عصبانی میشی؟ بیا بگیریم بخوابیم تا این فکر و خیالات از سرت بردارن. حرف زهرا رو گوش دادم. لباسامونو عوض کردیم و لباس خونگی پوشیدیم. اما همین که خواستیم بریم زیر پتو تقیل به در خورد. ترسیده تمام تنم عرق کرد و اولین چیزی که یادم افتاد رسول بود. باید کلمو کار مینداختم وگرنه ممکن بود آبرو و حیثیتم بره. زهرا رفت سراغ در و من با دلهره چش دوخته بودم به در ببینم کی پشتشه که به محض اینکه باز کرد زنی از پشت در گفت سلام خانم، گفتن چکاوک خانم بیاد. زهرا پرسید کی گفته؟ آقا بزرگ گفتن، فقط سریعتر کسی شما رو نبینه. منو نخواستن خانم. خیر، فقط گفتن چکاوک خانم بیاد. زهرا ترسیده تر از من نگاهشو از روی زن بر نمی داشت. شاید میخواست بفهمه چی از جون من میخواد.
زهرا اما اصرار داشت که من فردا به دیدن آقا بزرگ برم. ولی زن کوتاه بیا نبود و میگفت بی سر و صدا همین الان باید بیاد بیرون. منم منتظرش ایستادم. بالاخره زن رفت و زهرا به سمت من برگشت. به هر سختی بود دوباره لباس عوض کردم و از ترس اینکه مبادا رسول بخواد سرمو زیر آب کنه دست زهرا رو گرفتم و گفتم زهرا جان، اگه تا صبح نیومدم دایی رو بگیر برو سراغ رسول. سرشو تکون داد و من خودمو به بیرون رسوندم. حیاط خلوت بود و تاریک و جز صدای جیرجیرکا هیچ صدایی به گوشم نمیرسید. و زنی بدون شمع یا چراغ نفتی ایستاده بود یه گوشه. گلو صاف کردم و گفتم بریم. بله خانم، فقط بی سر و صدا قدم بردارید کسی نفهمه. راه افتاد و منم بی صدا دنبالش راه افتادم. از لابلای درخت‌ها و سایه‌ها عبور کردیم. از در پشتی عمارت منو به اتاقی تو طبقه پایین برد که چراغش روشن بود و آقا بزرگ روی صندلی چرمی بزرگ نشسته بود. سر رفت و در و پشت سرش بست. جویده سلام دادم. آقا بزرگ سر بالا کرد و محو صورتم شد. مو نمیزنید. متوجه منظورش شدم و سرمو انداختم پایین و گفتم همه همینو میگن. چی میگن؟ این که شبیه پدرم هستم. چشماش برقی زد و از جیب کتش یه گردنبند بیرون کشید. از این گردنبندایی که توش عکس میندازن. درشو باز کرد و نشونم داد. به این زن شبیهی. با تعجب به زنی که عکسش توی گردنبند بود زل زدم و گفتم این کیه؟ مادر بزرگت. نگاهمو به عکس سوختم. زنی بود با موهای مشکی بلند که به یه طرف شونه شده بود و چشمای روشنی که به حق با من مو نمیزد. با شنیدن این حرف هزاران سوال هجوم آورد به ذهنم. اگه اون مادر بزرگم بود، پس خانم بزرگ کی بود؟ اونقدر غرق فکر و خیال بودم که نمیدونم چند دقیقه یا چند ثانیه گذشت. اما بالاخره آقا بزرگ سکوتو شکست. موهاتو بریز دورت. دستم با لرز رفت سمت روسریم و برش داشتم. اما همون لحظه اشک تو چشمای پیرمرد دیدم که حلقه زد. وزیر لب گفت چطور ممکنه چکاوک؟ گفتم بله. اسمش چکاوک بود. متعجب تر از قبل نگاش کردم. همین زن؟ آره، بشین. میخوب روی صندلی روبروی آقا بزرگ نشستم. بلکه پرده برداره از رازی که نمیدونم از کجا سر و کلش پیدا شده بود. تموم عمرم یه گناه کردم. چی؟ چشم خواهرزاده 14 ساله باغبون خونمون دوختم. مشتی غلام. زیر لب گفتم پیرمردی که روز اول درو برامون باز کرد. پس دیدیش؟ بله دیدمش. بیچاره وقتی منو دید نزدیک بود پس بیفته. اینو گفتم و آقا بزرگ شروع کرد به صحبت کردن. خواهرزاده‌اش از روستا اومده بود و جا نداشت. بهش پناه دادم. ولی از روز اولی که دیدمش دلم براش رفت. لااقل 20 سال از من کوچیک‌تر بود و من زن داشتم. ولی هر کاری کردم این عشق از دلم بیرون نرفت. به غلام گفتم و منو به خونه‌شون برد. دختر بیچاره بی کس و کار بود. غلامم که 7 سر عائله داشت گفت آقا سیغش کنید و بیرون از خونه براش جا بگیرید. بردمش تو یکی از خونه‌های روستا. خانم بزرگ اون زمان زیاد علاقه به روستا نشون نمیداد و من واسه اینکه راحت باشم دیگه نبردمش. اما چکاوک اونجا بود. زود به زود بهش سر می‌زدم. حالم کنارش عجیب خوب بود. اما تنها بود و از این تنهایی گلایه می‌کرد. تا اینکه آبستن شد. دیگه از کنارش جم نخوردم. گفتم بچه‌ش اگه پسر باشه عقدش میکنم و به همه میگم. دیگه بسته شطور سواری دلا. سکوت کرد. تقلا میکرد چیزی بگه و من تا همونجاشم انگاری زیادی فهمیده باشم. حالم خیلی بد بود و با خودم میگفتم خدایا عجب غلطی کردم که آقا جانم و دست نامادریش سپردم. حالا دلشوره هام به حد اعلا رسیده بود. هیچ چیزی توی اون عمارت اونطوری که من فکر میکردم نبود. آقا بزرگ خواست ادامه بده که در باز شد. خدمتکاری که منو آورده بود پشت در ایستاد و گفت آقا خانم بزرگ دنبال شما میگردن. باشه ببرش تا نفهمیده. از جان بلند شدم و گفتم آقا بزرگ آقا جانم و 40 روزه که ندیدم. چشماشو آروم روی هم فشرد. باشه الان فعلا برو تا کسی تو رو اینجا ندیده. با این حرفش دوباره دنیا رو سرم خراب شد. نمیدونم این بیخبری تا کجا قرار بود ادامه داشته باشه و کی قرار بود ما آقا جانمون رو ببینیم. تمام مسیر برگشت فکرم پیش آقا بزرگ بود و زنی که ادعا میکرد عاشقانه دوستش داشته. اون زن الان کجا بود؟ وقتی به اتاق رسیدم زهرا هنوز بیدار بود و چشم به راهم. اما من نمیخواستم بیشتر از اینا شفتش کنم. واسه همین هرچی پرسی جواب ندادم چی شده. گفتم صحبتای معمولی و این که تا الان کجا بودیم و همین قصه سوالاتو ازم پرسید آقا جون. ولی اسممو جذب کردم
تا فردا شب هر جور شده بود تا و توی ماجرای آقا جانم رو در بیارم. ولی اون شب تا خود صبح خواب به چشمم نیومد. وقتی هم خوابم برد همش کابوس میدیدم و آشفته بودم. اما چیزی که اون روزا ذهن منو مشغول کرده بود این بود که چرا دایی به ما دیگه سر نمیزد. اگه اون بود هر جور شده پشتمونو میگرفت و قبل از بالا اومدن گند بزرگتر ما رو با خودش میبرد. تا خود شب راه رفتم و خیالات کردم. نقشه کشیدم و فکر کردم. با وجود رسول توی اون عمارت من دیگه امنیت نداشتم. اون روز نگرانیم اونقدر زیاد بود که نه صبحونه خوردم نه ناهار. زهرا از تدارکات شامی میگفت که کارگرا برای امشب دیده بودن. از بوی شیرینی که پخش شده بود توی کل حیاط و دلش رو آب انداخته بود. نصف حرفاشو هم من نمیشنیدم. نصف دیگر رو هم فقط سرمو تکون میدادم. آخر خودش کلافه شد و گفت آبجی اصلا میشنوی چی میگم؟ هان آره میشنوم. نمیشنوی به خدا. از وقتی از پیش آقا بزرگ برگشتی اصلا یه جوری شدی. سرمو تکون دادم و گفتم نه خوبم. فقط امشب میتونی زودتر بری؟ من هوا تاریک شد میزنم بیرون. یه جایی کمین میکنم تا همه برن خونه عمو. زهرا اومد کنارم نشست. اصلا دلم با رفتن نیست آبجی. ولی زنم و طاهره گفته حتما باید باهاش همراهی کنم و برم. دستشو تو دستم گرفتم. زهرا جان تو خیلی دختر پاک و ساده‌ای هستی. دیگه سفارش نکنم و حواستو جمع کن. هرچی بهت داد از دستش نمیخوری یا؟ باشه چشم. اینقدر سخت نگیر. به خدا دنیا 2 روزه. تو چشماش سر زدم و گفتم برا من شیر نشو زهرا. همون دنبال آقا جان دارم میگردم بسه. پی تو دیگه نمیتونم برم. باشه حالا چی بپوشم؟ کلافه گفتم چه میدونم. یکی از همینا رو بردار و بپوش دیگه. میگم کاشش منم مثل تو زاغ بود چکابک. نگاهی بهش انداختم و سری تکون دادم و گفتم منم خیری ازش ندیدم آبجی. حالا هم باشو عوض کن. از تو حیا سر و صدا میاد و معلومه مهمونا دارن یکی یکی میرسن. زهرا تون لباس پوشید و کفش و کلاه کرد و رفت بیرون. منم منتظر موندم تا حیاط خلوت بشه و کم کم تموم شلوغی‌ها رفت سمت خونه عمو عیسی که ته باغ بود و این طرف باغ تقریبا خالی شد. آروم آروم خودمو میون تاریکی کشیدم و بردم تا به اتاقک گلی رسیدم. نگاهی از پنجره انداختم داخلش. حسابی سوت و کور بود. شعله چراغ نفتی که دستم بود و آروم پایین آوردم و درشو باز کردم و رفتم داخل. اما تیرم به سنگ خورده بود. خبری از آقا جانم نبود و یه اتاق بود بی‌شباهت به هر اتاق دیگه‌ای که تا حالا دیده بودم. اومدم از اتاق برم بیرون که یهو چشمم به تاقچه افتاد. کتابی روی تاقچه بود و یه چراغ نفتی هم کنارش و یه پشتی و یه بخاری کوچیک. انگار کسی اینجا با خودش خلوت میکرد یا تنهایی وقت میگذروند یا چه میدونم. اتاقش بود. اومدم برگردم برم که یهو در باز شد و من قالب توهی کردم. دستپاچه چراغ نفتی رو خاموش کردم. حتی نفسم نمیکشیدم تا اینکه هیکل مردی مشخص شد. عقب رفتم تا بلکه بتونم پشت پرده‌ای که اونجا آویزون بود قایم بشم که یهو صداشو شنیدم.